سلام دوستان، خوش اومده به کانال کدنویس و خوش اومده بر یک درس دیگری از HTML. در این درس ما میخواستیم با شما درباره HTML element ها که به دو قسم تقسیم میشوند، بلاکی و خطی، صحبت کنیم و کمی با اونها کار کنیم. HTML element های بلاکی در اینجا ما یک قسمی از اونها را نوشتگیم که یک قسمش بر ما شناسه به مانند لی، پاراگراف، اوله و یک قسم دیگهش خطی ما کار نکرده ایم، ولی در درس های آینده چیکار میکنیم با آنها شناس خوبتر میشویم. و فرقیت HTML element بلاکی و خطی را خواهیم نگاه کرد. ما در این درس HTML element بلاکی دیو رو چیکار میکنیم می آموزیم. HTML element دیو اساسا برای چی استفاده میشوند و فرقیتش ای HTML element خطی در چی می باشد. دیو خودش HTML element بلاکیه و وقتی ما در یکم تکست نویسم باز برام نگاه کنیم چه شما میبینیم HTML element های بلاکی از سر خط از طرف چپ وقتی شروع میشن تا آخر وب صفحه ما که جای دسته تا همونجا تا جای میتونید سگشون چیکار میکنن خط میکنن، یعنی یک خط پول خودشید و هر باری که یک تای ای او را نوش استفاده میبریم ای سری خطی نو نوشته میشه. چه شما میبینین در اینجا همه چیز دوامی تکست پیش نمونه شد نه که سر خطی نوشید. فرقیتش ده فرقیتش بود که ما گفتیم چی ای HTML element های خطی همین ده فرقیت اساسا حاضرش داره. یک فرقیت دیگریش در چیه؟ فرقیت دیگریش در ایه که اساسا HTML element بلاکی دیو برای استفاده میبرن که کد ها را به قسم ها تقسیم کنن، فرقیت گذارن به ماننده. بگیم ما سیستم لاگین ماننده وب صفحه اون ساختنی در اینجا یک دیو میکشویم و در درون همینجا چیکار میکنیم کد های برای لاگین سیستم ما ساختنش چیکار میکنیم در درون مینویسیم و با یکم نوبر دیگه که در قسم بالا میشه و ما شمارشون رو دادیم در درس پیش اگر که او طریق خواهیم سازیم چیکار میکنیم یا تای دیگه دیوی نو مثلا میسیم برای نوبر اساسا تگی دیگه چی استفاده برده میشه نه که ما میتونیم از دیوی استفاده بریم. همین خیلی حالت دم استفاده کرده میشه و element دیو چون که خواهیم اگر با قسم جدا کنیم چیکار میکنیم استفادهش میکنیم فهمتر میشه با ما میایم قسمی مثلا HTML element هایی که در جا کدای لاگین سیستم اون نوشتگیم ما نگاه میکنیم همه چی میشه پدریتش رو پدریت که سادگی هم. و اساسا در HTML element دیو یکم اتریبوت داده نمیشه و بعضا یکم زیبایی اگر دادنی باشه در اینجا میتونه که اساسا استفاده نمیشه و پاراگراف خیلی که شما میدونید ما در درس‌های پیش که شدیم میرم یک HTML element بلاکیه، یعنی که هر وقتی که ما یک پاراگراف نو در نجازی سازیم وقتی میسازیم چیکار میکنم اینجا شد دیو بگیرم دیوشم بگیرم ای خطی نو نوشته میشه و ای سر خط ای طرف چپ تا راست تا جای میتونستگیشه ای خط میکنم و همه خیلی اگر یک دیگه شمانه چی میشه باز سر خط نو همه ها فرقیت چون چی هن HTML element های خطی همه دمه باشند که هر بار شکل میکنیم یتش نوش میسازیم ای خطی نو میشه. از یک HTML element خطی را نگاه میکنیم در همینجا مثلا ما میخواهیم کلمه کنسکتور چیکار کنیم در درونی یک HTML element خطی بگیریم یک ای همه بسیار استفاده میبردگیش سپن میباشه. وقتی همین را در درون سپن میمونیم همین تکست مونه در اینجا چقدر شما میبینین ایشه داریم که شکل کنم مهم نیست برای ما چقدر شما میبینین همین تکستی ما چی شد در همین خط ایستادگیه از سر خطی نو نرفت. اگر اینجا دوز یکم HTML element بلاکی ده باید میکردیم و سر از سر خطی نو میشید شروع و چیکار میکرد دیگراش هم خیلی دوامش میرفت ولی خطی ده گفته برای همه چی دوام رفت. خطی اساسا سپن برای چی استفاده میشه
مثلا در بین همین تکستمون همین کلمه consecutor مثلا ما میخواهیم که با رنگ سرخ نوشته شود. در جمع اتریبوت استیل استفاده میبرم که در درس پیش ما را نگذاشتیم، نه که در آینده میگذاریم. چی اساسا حاضرش مهم نیست. چه خیلی شما میبینید چی شد؟ لارم ایپسوم دلارم خیلی و در اینجا چی شد؟ تکستی ما رنگش سرخ شد. اساسا هم خیلی چیزا در استفاده میبرن که بخوان یک قسمی های تکست همین خط سرازو علش کنن، یکم رنگ شه، یکم چیزهای انفرماسیون دیگر شه، نه که اساسا اسپانا ما بعدتر با همراه استیل اتریبوت استیل که اساسا در درس CSS ما وارد میشه خوبتر خواهیم گذشت. در اینجا میتونیم یک تا دیگه HTML element inline و مانند چی باید ما گذاشته بودیم، نه چیز چیکار میکرد خطا را به نوشته کج میکرد، همه را چیکار کنیم استفاده بریم. این که از چی میباشه HTML element های خطی inline میگن یارا و یارا چی بلاک. با همین درس ما به پایان میرسد و امیدوارم که شما چیزای فهماندگی را فهمیدین و اگر اون چیزا نفهمیده باشه در زیر نویسید، حتما به شما دیده جواب میدیم. تا درس دیگر، خدا نگهدار.